در ویدیوی قبلی به پیش‌بینی ناپذیر بودن زلزله و ضرورت مقاوم‌سازی ساختمان‌ها برای جلوگیری از فجایع انسانی و اقتصادی پرداختیم. گفتیم که یکی از راهکارهای مؤثر در تقویت سازه‌های بتونی استفاده از چسب‌های اپوکسی برای کاشت میلگرد و اتصال اجزای جدید به بخش‌های قدیمی سازه است. ضوابط طراحی این موضوع در آیین‌نامه ACI 318 ارائه شده. این چسب‌ها علاوه بر داشتن چسبندگی بالا و امکان تحمل بارهای طراحی شده، باید معیارهای ارزیابی مطابق آیین‌نامه ACI 355 مثل آزمون پول-اوت یا بیرون کشیدگی، آزمون مقاومت شیمیایی، آزمون بارگذاری چرخه‌ای رو نیز داشته باشند. FRP یکی دیگر از روش‌های پرکاربرد در تقویت سازه‌های بتونی استفاده از سیستم FRP Fiber Reinforced Polymers یا کامپوزیت الیاف است. الیاف کربن به دلیل ویژگی‌های منحصر به فرد مثل ضریب الاسته بالا، مقاومت خوردگی، مقاومت مکانیکی بالا و در دسترس بودن در مقابل سایر الیاف مثل شیشه و آرامید به همراه رزین‌های اپوکسی به صورت کامپوزیت عموماً در پروژه‌های مقاوم‌سازی ساختمانی مورد نظر مهندسین طراح این حوزه است. این روش برای تقویت‌های موضعی، برای جبران ضعف‌های مقاومتی بتون، تقویت ستون‌ها برای کامل کردن اثر کانفاینمنت یا محصور شدگی، تقویت خمشی و برشی تیرها، دیوارهای برشی، دالهای بتونی، تقویت نواحی اتصال و موارد مشابه بدون تخریب و بدون ایجاد محدودیت‌های ابعادی مثل افزایش سطح اشغال عضو در مقایسه با روش‌های جاکت فلزی و جاکت بتونی به صورت ساده، سریع و اقتصادی کاربرد داره. در نشریه شماره 345 سازمان مدیریت برنامه بودجه تحت عنوان راهنمای طراحی و ضوابط اجرایی بهسازی ساختمان‌های بتونی موجود با مصالح FRP، ضوابط طراحی و اجرای مصالح FRP رو بیشتر میتونید مطالعه کنید. یکی از پیامدهای زلزله وقوع آتش سوزیه. در ویدیو بعدی مقاوم‌سازی اعضای سازه در برابر حریق رو بررسی می‌کنیم.